امشب در 24 حمله موشکی به یک کشتی باربری آمریکایی در دریای سرخ. سنتکام میگه حوثی‌ها عقاب جبل الطارق رو با موشک بالستیک هدف قرار دادن، اما این کشتی آسیب جدی ندیده. 100 روز بعد از آغاز جنگ اسرائیل و حماس، مقامات آمریکایی میگن صبر دولت بایدن در برابر اقدامات نتانیاهو به سر اومده. آکسیوس گزارش داده نتانیاهو اکثر درخواست‌های آمریکا رو درباره جنگ غزه رد کرده. انتخابات مقدماتی جمهوری‌خواهان در ایالت آیووا، رسانه‌های آمریکایی از پیروزی احتمالی ترامپ خبر میدن. و انتشار نسخه جدید بازی ویدئویی پرنس آف پرژیا یا شاهزاده ایران به زبان فارسی. یوبیسافت، شرکت سازنده، میگه این بازی از اساطیر ایرانی الهام گرفته. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. فرماندهی مرکزی ارتش آمریکا ساعتی پیش از حمله موشکی حوثی‌های یمن به یک کشتی در دریای سرخ خبر داده. این کشتی متعلق به آمریکاست و با پرچم جزایر مارشال در حدود 150 کیلومتری جنوب شرق بندر عدن با یک موشک بالستیک هدف قرار گرفته. سنتکام گفته این کشتی آسیب جدی ندیده و به مسیرش ادامه داده. در همین حال 2 روز بعد از حمله هوایی به مواضع حوثی‌ها در یمن، وزیر دفاع بریتانیا میگه این کشور به صورت مستقیم به جمهوری اسلامی درباره اقدامات حوثی‌ها در دریای سرخ هشدار داده بود. گرند شپس گفته پیش از حمله بریتانیا و آمریکا از هر طریق ممکنی به حوثی‌ها هم هشدار داده بودند به حملاتشون علیه کشتی‌ها پایان بدن. همزمان ریشی سوناک، نخست وزیر بریتانیا، میگه هدفش تنش‌زدایی در منطقه است. خب هدف ما کاهش تنش‌ها و بازگرداندن ثبات به اون منطقه است. ما با مجموعی از حملات فزاینده از سوی حوثی‌ها علیه کشتیرانی تجاری روبرو بودیم که شامل حمله به یک کشتی جنگی سلطنتی هم میشد. این قابل قبول نیست. ما اقداماتی متناسب و هدفمند علیه اهداف نظامی انجام دادیم تا پیامی قوی بفرستیم که این رفتار غیر قابل قبوله. این کار آخرین راه حل بود. حسین آریان، تحلیلگر امور نظامی راهبردی از نیوکاسل، با مساق آریان، نخست وزیر بریتانیا میگه که هدفش آوردن آرامش به منطقه و تنش‌زدایی هست، ولی به نظر نمیاد که حملات آمریکایی‌ها و بریتانیایی‌ها خیلی تونسته باشه دست کم تا اینجای کار ممانعت ایجاد بکنه از حملات به کشتی‌های تجاری. همینطوره، برای اینکه با توجه به برآورد خودشون یه چیزی حدود 1/4 توان حساب تهاجمی حوثی‌ها نابود شده. خب این درست، به هر حال با توجه به ارزیابی‌ها به این نتیجه رسیدن، ولی حوثی‌ها کماکان توان لازمه رو برای اجرای عملیات دارند و این بازدارندگی در واقع اون تهدید رو از بین نبرده. به همین جهتی که ما می‌بینیم پس از اجرای این عملیات حوثی‌ها هم به طرف یک ناو آمریکایی شلیک کردن و حالا که در گزارششون اومده به طرف یک کشتی تجاری. بنابراین در شرایط فعلی اتفاق اونچنانی غیر از کاهش توان حوثی‌ها نیفتاده و این کار و این عملیات نظامی هم که صورت گرفته هیچ گونه در واقع تشویق یا به طور کلی اطمینان خاطر برای شرکت‌های کشتیرانی هم نخواهد بود که بخوان مسیر خودشون رو در واقع تغییر بدن و کشتی‌ها رو از طریق دماغه امید نیک به طرف اروپا یا کشورهای دیگه نفرستند. بنابراین تا حالا هیچ چیزی تغییرات اساسی ما نمی‌بینیم. چقدر فکر می‌کنید که با شرایط فعلی ایالات متحده و متحدان غربیش ناچار خواهند شد که یک عملیات خیلی گسترده‌تر انجام بدن، چون عملیات محدود به نظر نمیاد که خیلی تأثیری روی حوثی‌ها گذاشته باشه؟ شاید راه چاره‌ای ندارند. اگر واقعاً بخوان که امنیت خطوط کشتیرانی رو در دریای سرخ تامین بکنند و شرکت‌های کشتیرانی راغب بشند و اطمینان خاطر پیدا بکنند که کشتی‌ها رو از طریق این دریا و کانال سوئز به حرکت در بیارن و تردد بکنند، شاید مجبور باشن که دوباره حمله بکنند و بخش دیگری از توان حوثی‌ها رو از بین ببرند. ولی به باور من در دراز مدت کماکان حوثی‌ها بخشی از توان خودشون رو حفظ خواهند کرد و اینجا و اونجا ممکن است پس از مدتی توقف دوباره دست به کار بزنند. از نظر جغرافیایی حوثی‌ها
یک در واقع مزیتی دارند، یعنی بیش از 760 کیلومتر از ساحل، یعنی استانهای تعز، الحدیده، حجه، همه اینا که در اختیار حوثی‌هاست، با این طول به حساب بسیار زیاد ساحلی در کنار دریای سرخ است. بنابراین از جاهای مختلف میتونن این کارا رو انجام بدن. با توجه به سلاحایی که به کار میبرن، به رغم بمباران‌هایی که شده، اینها بیشتر در واقع برای پرتابشون اینا موبایل هست، میتونن از جاهای مختلف استفاده بکنن. بنابراین به باور من از بین بردن توان حوثی‌ها برای حمله واقعا کار بسیار مشکلی خواهد بود، حتی برای آمریکا، و تمام اینها به راه حل بایستی ما این رو در نوار غزه ببینیم و چه چیزی که در اونجا داره اتفاق میفته. بسیاری از کشورهای جهان و حتی منطقه مثل عربستان سعودی حوثی‌ها رو گروهی نیابتی میبینن از جانب جمهوری اسلامی. چقدر فکر می‌کنید نقش ایران میتونه اینجا مهم باشه؟ آیا چانه زنی یا تهدید ایران میتونه نتیجه بخش باشه؟ خب حوثی‌ها از نظر اینکه از طرف جمهوری اسلامی حمایت میشن، از نظر سیاسی سلاح و تجهیزات به اینا داده شده، آموزش داده شده، اینا همه به جای خود و همه میدونن، ولی باور ندارم که حوثی‌ها به طور تمام تابع جمهوری اسلامی باشن، برای اینکه وضعیتی که پیش اومده برای حوثی‌ها از یک جهت به نفعشون هست. یعنی چه؟ یعنی حوثی‌ها خودشون رو چسبوندن بعد از آتش بس، مسئله دیگه دشمن خارجی و عربستان سعودی از بین رفت و کلی از مسائل داخلی در اون محدوده‌ای که حوثی‌ها در واقع حاکم هستند رو کرد، مثل زیرساختارهای فرسوده. دولت حتی پول نداشته که حقوق کارمندانشون رو بده، فقر و فقاهت در اون بخش. همه اینها با این حمله خارجی و دشمن خارجی و این که ما داریم علیه امپریالیسم غرب در دنیای اسلام می جنگیم و شعارهایی از این دست، همه اون کمبودهای اینا رو در واقع کمرنگ کرده و یک توانی از نظر سیاسی در داخل به خودشون دادن و بنابراین من فکر می کنم که اینها به طور کامل از جمهوری اسلامی پیروی نخواهند کرد، ولی کشورهای خارجی مثل آمریکا، مثل بریتانیا امید بستن که با تماس با ایران، با صحبت کردن با وزیر امور خارجه ایران، شاید جمهوری اسلامی بتونه از نفوذ خودش استفاده بکنه و حوثی‌ها رو از این کار منع بکنه که من شک دارم. ممنونم از شما حسین آریان، تحلیلگر امور نظامی راهبردی از نیوکاسل. در تهران اما وزیر خارجه ایران در یک کنفرانس مطبوعاتی با همتای هندیش گفته آمریکا نمیتونه در حالی که از جنگ اسرائیل در غزه حمایت میکنه دیگران رو به خویشتن‌داری دعوت کنه. آمریکا نمیتواند در کنار اسرائیل با تمام توان قرار بگیرد و در کشتار 24,000 غیر نظامی در غزه از جمله هزاران زن و بیش از 12,000 کودک سهیم باشد. در همان حال دیگران رو دعوت به خویشتن‌داری، سکوت و عدم اقدام کند. همکارم مرزی حسینی از استودیو دیگر ما در واشنگتن با ماست، همینطور جابر رجبی فعال و تحلیلگر سیاسی. مرزی، موارد تنش بین ایران و آمریکا کم نیست، حالا این موضوع حوثی‌ها هم به نظر میاد تبدیل به یک موضوع بسیار داغ شده بین دو طرف. کاملا، تا جایی که فرداد در بیانیه‌ای که سنتکام امروز منتشر کرده، قبل از اینکه نام حوثی‌ها به عنوان عامل این حمله گرفته بشه، نام ایران ذکر شده و این نشون میده که چقدر این تنش از دید مقامات آمریکایی به طور مشخص به برمیگرده به تهران. مشخصا تنها در طول 24 ساعت گذشته بیش از 3 راکتی هست که مشخصا رهیابی شده. آخرین راکت اصابت کرده به این کشتی آمریکایی. 2 ساعت قبل از این راکت یک راکت دیگه پرتاب شده، اما به مسیر کور و در بخشی از خشکی اصابت کرده و میدونیم که در کمتر از 24 ساعت گذشته یک ناو جنگی آمریکایی هم توسط حوثی‌ها مورد اصابت قرار گرفته. مشخصا گفته میشه طبق چیزی که وال استریت ژورنال گزارش شده، اینکه کشتی‌هایی که از این مسیر تردد میکنن با سیگنال‌های رادیویی قبلش باید اعلام کنن و اعلام میکنن که هیچ ارتباطی با دولت اسرائیل ندارن و مشخصا در مورد این کشتی هم که مورد اصابت قرار گرفته چنین اتفاقی رخ داده. یعنی کشتی کاملا مشخصا و واضحا گفته که هیچ ارتباطی با اسرائیل نداره، اما با اطلاع از این که این کشتی مرتبط با
آمریکا هست، اما پرچم جزایر مارشال رو داره توسط حوثی‌ها مورد اصابت قرار گرفته. مسئله که بسیاری اون رو فاز جدیدی از تنش بین جمهوری اسلامی ایران و گروه‌های مورد حمایت ایران و آمریکا قلمداد می‌کنن. گفتیم بله ببخشید ادامه بدید. فقط تاثیرش رو روی بحث تجارت جهانی هم اشاره بکنم که فقط 23 تا کشتی در طول 24 ساعت گذشته مسیر خودشون رو از این منطقه منتقل کردن و انتقال دادن و مشخصا قطر که خودش یکی از در واقع میانجیگری‌های مرتبط با حوثی‌ها بود تا بخش بسیار زیادی متاثر شده به عنوان یکی از بزرگترین صادرکنندگان گاز طبیعی. کشتی‌های گاز طبیعی قطر در بنادر این کشور توقیف شدن. آقای رجبی، همکارم خانم حسینی هم اشاره کرد به اینکه الان بحث LNG قطر هم متاثر شده از این بحرانی که در منطقه وجود داره. فقط هم قطری ها نیستن، حرف از این هستش که شاید چیزی نزدیک 10 میلیارد دلار در روز تجارت جهانی داره متاثر میشه از ناامنی هایی که حوثی ها ایجاد کردن. به نظر میاد که همه این وسط یک منفعتی دارن که این مسیر رو باز نگه دارن. چقدر فکر میکنید که این تنشی که الان با حوثی ها شروع شده، عملا جنگی که آمریکا علیه حوثی ها شروع کرده، ممکنه پای جمهوری اسلامی رو هم به وسط بکشونه؟ درود آقای فرداد و همه مردم ایران. واقعیت اینه جمهوری اسلامی الان از بعد از 7 اکتبر میخواد مثلا میوه‌ای که کاشته، درختی که کاشته تو گروه‌های مختلف شبه نظامی به خصوص حوثی‌ها رو میوه‌شو بخوره. اما این میوه رو هم از یه طرف میخواد سیبو بخوره، هم از چماق میترسه. اینجاست که پیام‌هایی که به جمهوری اسلامی ارسال میشه بسیار مهمه که چقدر جمهوری اسلامی رو در این موضوعات اون تقصیرکار میدونن. اما اینی که ضرر کرده قطر یا کشورهای دیگه، اتفاقا این چیزیه که جمهوری اسلامی به نظر من میخواد پای همه به میدون بکشه. قبل‌تر هم گفتیم به خصوص کشورهای عربی، چون جمهوری اسلامی از اول اصلا این 7 اکتبر درست شد برای اینکه کشورهای عربی به سمت عادی سازی با اسرائیل و روابط بهتر با آمریکا نرن. خب شاهد بودیم که داشت سعودی این اتفاقات میافتاد. از اون طرف جمهوری اسلامی میدونه که حوثی ها همین تحلیل ها، همین آدرس های غلطی که جمهوری اسلامی میده، نه ما رو اونها تسلط کامل نداریم، اونها با ما خیلی ارتباط کامل ندارن، تا خودش رو از اون پای خودش رو از اون انتقام بکشه بیرون. حملاتی که به حوثی ها میشه، اتفاقاتی که به حوثی ها میشه، به دلیل خب گفتن خیلیا گفتن مسافت اینه که جمهوری اسلامی برای اونها تکنولوژی موشک رو فرستاده، مواد اولیه وجود داره، همین اتفاقات هست. خب بیشک حملاتی اتفاق نمیفته. از اون سمت اینی که میگوین که دستورش شاید کامل تحت ایران نیست، آب و نانش از جمهوری اسلامیه. یعنی الان بزرگترین فشار برای حوثی ها همین موضوع پول، موضوع سوخت بندر حدیده. ماها اونجا برای یک کشتی 2 کشتی سوخت انجام میدادن. از طرف دیگه یک حوثی ها هم اینجا یک دلیلی دارن که خیلی میدونن که شاید تبعات زیادی بکشه، در این میدان جمهوری اسلامی بازی میکنن. با اینی که من یک نکته رو باید بگم، الان از دفاع از حماس میکنن. حماس گروهی بود که وقتی سعودی به حوثی ها حمله کرد از این حمله دفاع کرد. اخوان المسلمین الان با حوثی ها در یمن داره میجنگه، حزب اصلاح حالا در اونجا مثلا در دفاع از حماس میکنن. حوثی ها یهودی ستیزن، تو شعارشون هم بر یهودی ها گفته، ولی روابط آنچنانی با گروه های فلسطینی ندارن، به خصوص حماس. اینجاست که اینجا به دلیل جمهوری اسلامی وارد شدن، اما از اون سمت دارن خودشون رو به عنوان یک گروه بازیگر در منطقه، بازیگر در معادلات میخواهن معرفی بکنن و از سمت دیگه موضوع داخلی دارن. همه اینها داره آدرسایی که جمهوری اسلامی داره به دنیا میده که حوثی ها رو فقط خود حوثی ها ببینن و اون به سمت جمهوری اسلامی نره. اما واقعیت به اینه که جمهوری اسلامی الان نشسته و به زعم خودش داره میوه این سالهایی که خرج حوثی ها و گروه های دیگر رو داده الان میخواد بچینه. برای خود حوثی ها چه منفعتی داره اینقدر تنش، نه فقط با یک کشور بلکه تقریبا با همه دنیا؟
آقای فرداد، وقتی که سعودی به حوثی‌ها حمله کرد، خب خیلی ها سعودی رو تحت فشار گذاشتن، گفتیم حوثی‌ها خطر دارن برای دنیا، اینها همه تحت فشارش گذاشتن. یک موضوعش واقعا برمیگرده به ایدئولوژی حوثی آقای، یعنی شاید یکی از گروه‌هایی که خیلی ایدئولوژیک حوثی‌ها هستن، یعنی که مثلا خامنه‌ای رو امام زمان میدونن، زیدیان چون قیام کرده، عبدالملک رو امام زمان میدونن. یک نکته است، اما منفعت داخلی هم براشون اینه که اونها یک اتحادی سعی میکنن داخل درست بکنن، خودشون رو به عنوان بازیگر به دنیا معرفی بکنن، اونجا در مذاکراتی که بین خودشون و گروه‌های دیگه شکل میگیره بتونن امتیازات بیشتری بگیرن. از سوی دیگه پولی هم که هست که به اونها سرازیر میشه، اونها به شدت وضع مالی بدی دارن، خبرهایی هست که $100 جمهوری اسلامی بهشون میده. دلایل اونها بیشتر داخلیه برای این مورد که وارد شدن. از سوی دیگه اونها میخواهن خودشون رو از یک نکته کوچیک هم داره، حوثی‌ها در بین همه گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی در بین اعراب از منفورترین گروه‌ها هستن، از منفورترین گروه‌ها به خاطر افکارشون، کارهاشون. اونها حتی به مکه موشک زده بودن، اما اینجا به خاطر همه اینها الان به خواست جمهوری اسلامی به میدان اومدن و باید ببینیم که در روزهای آتی جمهوری اسلامی از اینها چه استفاده بیشتری خواهد کرد. ممنونم از شما جابر رجبی، فعال تحلیلگر سیاسی، و همکارم مرضیه حسینی از استودیو دیگر ما اینجا در واشنگتن. ارتش اسرائیل اعلام کرده عملیات زمینیش رو در منطقه النصیرات در مرکز نوار غزه آغاز کرده. بر اساس این گزارش نیروهای اسرائیلی تونستن در جریان این عملیات 2 مرکز تولید موشک و خمپاره رو کشف کنند. اونها گفتن تعدادی سلاح در ساختمانی متعلق به یک سازمان کمک‌های بشردوستانه هم کشف کردند. وزارت خارجه تشکیلات خودگردان فلسطینی در بیانیه‌ای اسرائیل رو متهم کرده از کمک‌های بشردوستانه به عنوان ابزاری سیاسی استفاده می‌کنه. در این بیانیه اومده اسرائیل از نیازهای مردم غزه برای چانه‌زنی در مسیر دستیابی به اهداف سیاسیش بهره میگیره. سازمان ملل میگه کمک‌های بشردوستانه ارسالی به نوار غزه قادر به تامین نیازهای اولیه ساکنان این منطقه نیست. سازمان جهانی بهداشت هم از کمبود شدید کادر درمان در بیمارستان الاقصی در مرکز نوار غزه خبر داده. بر اساس این گزارش تنها 2 پزشک برای رسیدگی به مجروحان در بخش اورژانس این بیمارستان باقی موندن. ارائه خدمات زایمان هم در این مرکز درمانی متوقف شده. هیئتی از سازمان جهانی بهداشت 2 روز پیش از بیمارستان الاقصی بازدید کردند. به گزارش این هیئت 140 نفر در این مرکز درمانی بستری اند و 1500 نفر هم در اون پناه گرفتند. رها بحرینی، حقوقدان و پژوهشگر عفو بین‌الملل در امور ایران از لندن. محمد بحرینی، تمام این وضعیت حقوق بشری که بهش اشاره شد، چه توسط تشکیلات خودگردان فلسطینی چه توسط نهادهای دیگه، در شرایطیه که در لاهه هم یک پرونده قضایی علیه اسرائیل در جریان، پرونده‌ای که آفریقای جنوبی باز کرده. چقدر اون پرونده میتونه تأثیر بذاره به شرایط روی زمین، نتیجه نهایی رأی دادگاه به خصوص؟ با سلام به شما و بینندگان عزیز. شکایتی که آفریقای جنوبی علیه اسرائیل مطرح کرده بسیار اهمیت داره، با توجه به اینکه دادگاه این امکان رو داره که قبل از بررسی نهایی که ممکنه سالها طول بکشه یک سری اقدامات فوری موقتی رو صادر بکنه که باید اسرائیل طبق کنوانسیون منع نسل‌کشی که از اعضای اونه بهش پایبند باشه. این دادگاه از این نظر از وزن سیاسی بسیار بالایی برخورداره و به همین دلیل هم خود اسرائیل و کشورهای حامی اون هم در جلسات دادگاه شرکت کردند و اگر به رأی موقتی دادگاه توجهی نشون ندن، هزینه‌های سیاسی زیادی رو هم اسرائیل و هم متحدانش باش روبرو خواهند شد. در جلساتی که در ظرف 2 روز در 2 هفته گذشته اجرا شد، ما با یک تصویر هولناکی از وضعیت بشردوستانه در فلسطین و به طور مشخص در غزه روبرو شدیم و به گفته تحلیلگران و حقوقدانان در مجموع استدلالات آفریقای جنوبی تا حد زیادی قانع کننده بود. تایید نسل‌کشی کار دشواریه و در واقع موضوع فعلی این شکایت اثبات نسل‌کشی نیست، بلکه ادعای آفریقای جنوبی اینه که در این مرحله به اندازه کافی شواهد و اعمالی
مبنی بر نقض کنوانسیون منع نسل‌کشی وجود داره که باید یک سری اقدامات مبنی بر اینکه بشه استدلال کرد که شاید این اعمال مصداق نسل‌کشی باشه. یعنی معیار اثبات اینجا اینه که ممکنه که این نوع اعمال رو بشه نسل‌کشی در نظر گرفت و بعدتر در سالیان آینده است که دادگاه به اثبات موضوع میپردازه. آفریقای جنوبی برای اثبات این احتمال به یک سری موارد اشاره کرد. به طور مشخص به کشتار فلسطینیان در ابعاد بسیار گسترده اشاره کرد، اینکه بالای 23,000 نفر کشته شدن و 70% اونها، بیش از 70% اونها زنان و کودکان بودن. به آمار سازمان ملل از جمله یونیسف اشاره کرد که بالای 7,700 کودک کشته شدن که معادل روزانه 115 کودک. از گفته یونیسف یاد کردن وکلای آفریقای جنوبی که این جنگی علیه کودکان و تعداد کودکانی که فقط در 3 هفته اول توسط ارتش اسرائیل کشته شدن از کل کودکانی که از سال 2019 به طور سالانه در جنگ‌های نظامی در نقاط مختلف جهان کشته شدن بیشتر. آفریقای جنوبی به کشتار بالای 300 پزشک و کادر درمانی اشاره کرد، بالای 103 روزنامه‌نگار که 73% از کل روزنامه‌نگاران کشته شده در سال میلادی 2003 سال میلادی گذشته را تشکیل میده و همینطور آمار سازمان ملل مبنی بر کشته شدن دست کم 144 کارمند امدادرسان سازمان ملل که بالاترین تعداد کشته شدگان امدادگران سازمان ملل در یک بازه زمانی به این کوتاهیه. همینطور به قتل خانواده هایی که تمام اعضای خانواده یعنی پدر، کودک، مادر بزرگ و نوزاد در یک مرحله ناگهانی و تماما از بین رفتن و ادعای آفریقای جنوبی این بود که مجموعه این کشتار و همینطور بمب‌های سنگین چند صد کیلویی و بمب‌های غیر قابل جهت‌دهی، همه اینها نشون میده که اسرائیل قصد داره که فراتر از نابودی حماس این مردم و بخشی از این مردم فلسطین رو مورد نابودی قرار بده و این در واقع تعریف نسل‌کشیه که دولتی قصد بکنه که یا بخشی یا تمام یک گروه فرهنگی، مذهبی، نژادی یا قومی رو بکشه و یا شرایطی رو بر اونها تحمیل بکنی که موجب نابودی اونها بشه. علاوه بر اشاره به این آمار هولناک کشتار، آفریقای جنوبی به این شرایطی هم که موجب نابودی و از دست رفتن جان انسانها یا سلامتی اونها در غزه میشه اشاره کرد. آمار بسیار تکون دهنده‌ای که همش مبتنی بر گزارشات نهادهای مختلف سازمان ملل در گزارش اومده، ولی برخی از اونها که من رو به شدت تکون داد این بود که 93% جمعیت غزه الان در مرحله بحرانی گرسنگی. دسترسی به آب برای هر فردی که الان در غزه هست فقط بین 1.5 تا 1.8 لیتر آب، در حالی که طبق استانداردهای بین‌المللی برای سوروایوال یعنی فقط برای زنده موندن افراد باید دست کم به 3 لیتر به طور روزانه آب دسترسی داشته باشند و از هر 5 گرسنه‌ترین انسان در جهان 4 نفرشون الان در غزه هستند. آفریقای جنوبی موارد بسیار دیگری هم در رابطه با محرومیت از خدمات درمانی، از بین رفتن کامل نظام درمانی در غزه اشاره کرد و در مجموع ادعای اونها این بود که اسرائیل از طریق این نوع اعمال قصد نابودی بخشی از مردم فلسطین رو داره و بعد هم اشاره کرد به اظهارات نجات پرستانه و ضد انسانی مقامات رده بالای نظامی و سیاسی در اسرائیل که از فلسطینیان به عنوان حیوان‌های انسان نما یاد کردن و گفتن که هیچ کسی در غزه نیست که دست نداشته باشه در جنایات حماس و یعنی در واقع شهروندان غیر نظامی رو با حماس و عاملان و آمران حماس که مرتکب جنایات جنگی شدن یکسان گرفتن. اسرائیل در واکنش ادعا کرد که این اظهارات مقامات
مقامات عالی رتبه اظهاراتی ناشی از خشم و اضطراب روزهای اول پس از جنایت حماس بوده و نباید برای اونها وزنی قائل شد. این به عهده دادگاهی که نهایتاً تصمیم بگیره که چه اندازه این نوع اظهارات ضد انسانی رو مصداق قصد نسل‌کشی در نظر بگیره و به درخواست‌های اقدام فوری آفریقای جنوبی پاسخ بده. این درخواست‌های اقدام فوری هم شامل طیفی از موارد. یکی از اولین اونها اینه که دادگاه از اسرائیل بخواد که فوراً به عملیات نظامی خاتمه بده. اما حتی اگر این درخواست مورد پذیرش قرار نگیره، درخواست‌های دیگری هم از سوی آفریقای جنوبی مطرح شده. از مهمترینش موارد 4 و 5 که دسترسی به آب، غذا و کمک‌های بشردوستانه رو مد نظر قرار داده و دست کم این امیدواری در سطح جهانی وجود داره که این بخش از عملیات ضد انسانی و مجرمانه اسرائیل مورد توجه قرار بگیره و دادگاه از اسرائیل بخواد که از محروم کردن انسان‌ها از آب و غذا و کمک‌های بشردوستانه دست بکشه. اسرائیل ادعا کرد که همه تلاشش رو داره میکنه برای اینکه دسترسی به شرایط بشردوستانه رو فراهم بکنه، ولی ادعای اسرائیل به نوعی در تضاد با ده‌ها بیانیه و اظهارات تمام نهادهای حقوق بشری سازمان ملل و همینطور نهادهای سیاسی سازمان ملل مثل مجمع عمومی که عمدتاً همشون تاکید دارن بر اینکه علائم خطرناکی مبنی بر نسل‌کشی در جریان و نقض حقوق انسانی در ابعاد گسترده داره صورت میگیره و جامعه جهانی چشمش رو بسته و کوتاهی کرده که البته مشخصاً به خاطر ویتو کردن رزولوشن های مرتبط با این موضوع، قطعنامه‌های مرتبط با این موضوع توسط آمریکا و برخی دیگر از اعضای شورای امنیت. نهایتاً این شکایت مهمه از این جهت که حداقل در وضعیتی که میشه گفت اعتماد به قانون بین الملل تا حد زیادی در سطح بین المللی از بین رفته و الان در شورای حقوق بشر بسیاری از دولت‌ها کاملاً دو قطبی شدن و فکر می‌کنن که در این شرایطی که اسرائیل از مسئولیت مطلق برخورداره، هیچ قانون بین الملل هیچ جای دیگه نداره، میشه گفت که این دادگاه حداقل این جنایاتی که پیش روی چشم ما ظرف این ماها در جریان بوده رو تبدیل به یک دعوای حقوقی کرده و یک امیدی رو نسبت به بازسازی در اعتماد به قانون بین الملل در سطح بین المللی ایجاد کرده. و البته من اشاره بکنم به جنایات حماس هم که حماس به خاطر اینکه یک نیروی غیر حکومتی محسوب میشه نمیتونسته اعمال جنایتکارانش مورد توجه این دادگاه قرار بگیره، ولی دادستانی کیفری بین المللی تاکید کرده که هم اتهامات مطرح و جنایات حماس و هم جنایات و اتهامات مطرح علیه اسرائیل مورد تحقیقات کیفری از سوی دادستان داره قرار میگیره. ممنونم از شما رها بحرینی، حقوقدان و پژوهشگر عفو بین الملل از لندن. 4 مقام آمریکایی به آکسیوس گفتن رئیس جمهوری بایدن و دیگر مقامات ارشد آمریکا به طور فزاینده‌ای نسبت به بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل و رد اکثر درخواست‌های اخیر دولت آمریکا در رابطه با جنگ غزه ناامید شدند. در ادامه این گزارش اومده از زمان حمله 7 اکتبر حماس که 100 روز پیش اتفاق افتاد، بایدن با حمایت نظامی و دیپلماتیک بی‌سابقه از اسرائیل حمایت کامل کرده، حتی در حالی که در سال انتخابات به خاطرش بخشی از پایگاهش ضربه سیاسی خورده. این مقامات گفتند که این حمایت تا حد زیادی به صورت علنی ادامه داشته، اما در پشت پرده نشانه‌های زیادی وجود داره که بایدن صبرش رو داره از دست میده. از اختلاف نظرهای آمریکا و اسرائیل، ارسال کمک به غیرنظامیان و اجرای طرح اسرائیل برای پساجنگ غزه است. شایان سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با ماست. آقای سمیعی، سعی می‌کنند که در ظاهر دست کم این اختلافات رو نشون ندن، ولی خیلی عیان هستش که دولت بایدن و دولت آقای نتانیاهو در همه زمینه‌ها همسو نیستند در جنگ غزه. با درود به شما و مردم عزیز ایران، کاملا درست می‌فرمایید. ببینید آقای بایدن الان در یک موقعیتی قرار گرفته که از یک طرف بایستی پاسخگوی مجلس نمایندگان امریکا که در دست جمهوری خواهان هست باشه، از طرف دیگه دموکرات‌های سنا رو بایستی همراه خودش بکنه و همه اینها میگن ما حمایت از اسرائیل رو نباید ازش دست برداریم. اینها درسته،
اما دیدگاه واقعی دیگری هم که وجود داره و حتی بعضی از سناتورهای دموکرات این مسئله رو اذعان کردن اینه که آقای نتانیاهو در حال حاضر ترجیح میده از دست راستی های کابینه خودش مثل آقای بنگویر و مثل آقای اسموتریچ حمایت بکنه تا اینکه بخواد به نقطه نظرات رئیس جمهور امریکا گردن بگذاره. این از یک طرفه. از طرف دیگر ما میدونیم گزارش ها بوده که آخرین باری که این دو نفر با هم صحبت کردن 23 دسامبر سال گذشته بوده و تا الان اینا صحبت دیگری نداشتن و در ضمن اون گفتگو همون گفتگو به صورت بسیار یک جانبه قطع شده از طرف آقای بایدن. چرا؟ چون بایدن به آقای نتانیاهو گفته که شما بایستی از درآمدهای مالیاتی که متعلق به دولت خودگردان فلسطینی هست اون رو در اختیار اونها بگذارید. نتانیاهو گفته نمی‌کنم این کار رو و بایدن هم تلفن رو قطع کرده. پس به ما داره نشون میده که روی صحنه ممکنه خیلی واقعیت ها رو بیان نکنن ولی پشت صحنه بایدن بسیار نگران هست از اینکه این یک جانب عملگرایانه نتانیاهو چقدر میتونه به ضرر خودش در انتخابات باشه و چقدر میتونه به سست شدن پایه‌های دولت خود نتانیاهو کمک بکنه. در امریکا بر این باور هستن که نتانیاهو پایداری چندانی نخواهد داشت. چه چیزی هست به نظرتون که احتمالاً اسرائیلی ها میخوان و آمریکایی ها ممانعت میکنن یا مقاومت میکنن در مقابلش؟ اسرائیلی ها در حال حاضر میخوان امریکا بدون قید و شرط بیاد اعلام بکنه که ما پشت اسرائیل هستیم تا لحظه آخر، تا موقعی که حماس به صورت کامل از بین بره. امریکا میگه من این کار رو میکنم ولی در قبال شما هم به آقای نتانیاهو بایستی بیایید مجدداً از اون برنامه دو کشور در کنار هم و آینده غزه در دست نیروهایی به غیر از اسرائیل صحبت بکنید. آقای نتانیاهو این بخش آخر رو میگه به هیچ وجه حاضر نیستم برای اینکه من نمیخوام این نقطه نظر رو به حماس بدم که میتونه راه بازگشتی داشته باشه. اما چیزی که مسئله رو داره براش بغرنج میکنه وجود مسائل داخلی اسرائیل هست و مردم خود اسرائیل که بر این باورن نتانیاهو داره زیاده خواهی میکنه و این دولتش رو ممکنه به سقوط بکشونه. ممنونم از شما. شایان سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا. در آستانه رأیگیری در میان جمهوری‌خواهان ایالت آیووا برای تعیین نامزد مورد نظرشون برای انتخابات ریاست جمهوری، NBC نیوز میگه احتمال اینکه ترامپ به یک پیروزی بزرگ در برابر رقباش در این ایالت دست پیدا کنه بالاست. بر اساس نظرسنجی که NBC نیوز انجام داده، از مجموع شرکت کنندگان احتمالی انتخابات مقدماتی جمهوری‌خواهان در ایالت آیووا 48% از ترامپ حمایت میکنن. این رقم برای نیکی هیلی 20%، برای دیسانتس 16% و برای راماسوامی دیگر نامزد جمهوری خواهان 8%. آرش غفوری، تحلیلگر مسائل آمریکا، اینجا در استودیو با ماست. در این که آقای ترامپ پیشتازه که شک و تردید زیادی نبود، ولی اینکه چقدر پیشتازه میتونه سرنوشت انتخابات رو تعیین کنه، نه؟ آره دیگه، این نظرسنجی که NBC نیوز منتشر میکنه خانم انسلزر انجام میده که معروفترین پولستر در مورد خود ایالت آیووا، یعنی تمام رسانه ها، تمام فعالان سیاسی، کسی که اخبار آمریکا رو پیگیری میکردن میخواستن بدونن که خانم سلزر توی نظرسنجی که انجام میده چه آماری به دست میاره و الان شما اشاره کردید آقای ترامپ 48%، خانم هیلی هم 20% توی نظرسنجی‌ها. اما توی همون نظرسنجی مصاحبه هم بعداً کرده بود در مورد نظرسنجی و توی آمار هم که شما می‌بینین آیووا الان خیلی سرده سرمایه بی سابقه‌ای داریم در ایالت. اون چیزی که و می‌دونیم سیستم انتخاباتی در آیووا هم به صورت کاکس هست. کاکس یعنی که شما میرین توی جاهایی مثل مدرسه، چه می‌دونم جایی که مختلفی که از قبل تعیین شده، افراد مختلف میان در مورد کاندیداهاشون با شما صحبت می‌کنن و بعد صحبت می‌کنین، بحث می‌کنین و در نهایت رأی میدین که کدوم یکی از افراد رو انتخاب کنید، از کاندیدا رو انتخاب کنید. مثلا کاندیدای طرفدار آقای ترامپ، کاندیدای طرفدار خانم هیلی میان با شما به عنوان کسی که کاکس گوئر هستین، یعنی کسی که رفتین توی کاکس انتخابات شرکت کنین، با شما صحبت میکنن. شما ممکن نظرتون تعیین نکرده باشین تا روز آخر، تا روزی که میخواین رأی بدین،
و توی همون برنامه‌ای که توی کاکس شما نظرتون اعلام بکنید. به خاطر همین اینکه شما چه اشتیاق داشته باشین برای رای دادن خیلی مهمه. یک سوالی که کرده بودن در مورد اشتیاق به رای دهندگان، اشتیاق رای دهندگان طرفدار هر کدوم از کاندیداها بود. برای آقای ترامپ بود 50%، برای خانم هیلی بود 9%، برای آقای دسانتیس 23%. یعنی اگر به خاطر سرما به هر دلیلی طرفداران خانم هیلی که اشتیاق کمتری برای رای دادن دارن نرن، آقای ترامپ رای بالاتری خواهد داشت و آقای دسانتیس هم میتونه پتانسیلی این داره که رای بالاتر داشته باشه. همکارم آرش علایی هم از کنگره به ما پیوسته. آرش، به گمانم آیووا و شاید بعد از اون نیو همشایر دیگه تقریبا وضعیت رو برای جمهوری خواهان مشخص کنه، نه؟ ببین آیووا الان این عددی که خوندید برای آقای ترامپ NBC نیوز میگوید تاریخی است. در تاریخ انتخابات درون حزبی جمهوری خواهان هیچ کاندیدایی تا حالا نتونسته 48% آرا رو به خودش اختصاص بدهد. نزدیکترین کاندیدا به آقای ترامپ جورج بوش پسر بوده از 43% که در سال 2003 اگر اشتباه نکنم هم ایالت رو میبرد و بعد هم انتخابات رو میبرد. و در مورد اون چیزی هم که آرش غفوری بهش اشاره کرد در مورد اشتیاق، البته نظرسنجی ها متفاوت هست. من یه نظرسنجی دیگری رو خوندم که میگفت اشتیاق رای دهندگان به آقای ترامپ 88% است و بعد آقای دیسانتیس دوم و خانم هیلی سوم. الان این اعدادی که ما می‌بینیم نشون دهنده این است که کمپین خانم هیلی به نظر میاد در این چند مدت در این هفته بهتر کار کرده است از آقای دیسانتیس، به خاطر که اعداد این دو نفر تقریبا برعکس شده است. 2 ماه پیش خانم هیلی 16% به آقای دیسانتیس 20%، الان دقیقاً اعدادشون رو با هم عوض کردن. اما هر چقدر که خانم هیلی در این انتخابات پیشرفت بکند، هنوز اختلافش با آقای ترامپ انقدر زیاد هست که در ایالت آیووا که مشخصاً شکست خورده است، آیا دوم شدن خانم هیلی اگر بتواند دوم بشود باعث می شود که کاندیدای دیگر آقای دیسانتیس از صحنه بیرون برود؟ به خاطر که آقای دیسانتیس خیلی امیدوار بود که در انتخابات آیووا نفر دوم حزب باشه. نفر سوم برای آقای دیسانتیس بودن، یعنی تعداد زیادی از اون دونرها، اون کسایی که بهشون از لحاظ مالی کمک میکنن بهش پشت خواهند کرد. و الان هم که داریم صحبت میکنیم مطبوعات گزارش میدن که دیسانتیس آیووا رو ترک کرده و به نیو همشایر نرفته، به جاش رفته از کارولینای جنوبی که انتخابات بعدی خواهد بود. این خودش نشان دهنده این است که آقای دیسانتیس در نیو همشایر هم خیلی امید برای پیروزی ندارد. اونجا جایی است که خانم هیلی اتفاقا اعدادش الان با آقای ترامپ نزدیکتر هست، در نیو همشایر 39 به 32. اگر آقای دیسانتیس پاش رو بیرون بکشه از این انتخابات بعد از آیووا، اون وقت باید اون طرفداران دیسانتیس به کی رای خواهند داد؟ آیا پشت میکنند به دونالد ترامپ و میروند به نیکی هیلی رای میدهند؟ نیکی هیلی که آقای دیسانتیس و نیکی هیلی در 2 ماه گذشته فقط مرتب به همدیگر گیر دادن، به جایی که بخوان به ترامپ گیر بدهند هر مناظره هر وقتی پیدا کردن CNN، فاکس نیوز، شبکه‌های دیگری یک ضرب به همدیگه گیر دادن. این باعث شده است که خیلی این حملاتشون به هم طرفداران همدیگر رو ناراحت بکنه. آیا طرفداران دیسانتیس در صورتی که ایشون از انتخابات پاشو بیرون بذاره پشت میکنن به هیلی و به ترامپ رای میدن؟ اگر اون اتفاق بیافتد همونجور که تو گفتید نیو همشایر کار رو تمام خواهد کرد. ممنونم از تو آرش علایی. آرش غفوری، همین الان که داریم حرف میزنیم میرم رامز فامی هم اونجا در آیووا داره سخنرانی میکنه، کسی که نتونست حتی در مناظره های جدید تصاویر زنده شما میانان در میبینیم. در این مناظره آخر جمهوری خواهان حتی اونقدر در نظرسنجی ها رأی کافی نداشت که بتونه در پودیوم شرکت بکنه. چقدر فکر می‌کنید پایان کار هست برای او؟ ببین اگه رأی خوبی نیاره، تو همین نظرسنجی فکر کنم 8% رأی داشت. اگه رأی خوبی نیاره عملاً از بازی میره کنار دیگه، چون اونم خیلی شانسی نخواهد داشت. ولی به هر حال کسی که اسمش نیست، وقتی شما که اسمتون نباشه، بحث در موردتون نشه، یه موقع رأیتون بیاد بالای 13 14 15%، به هر حال میتونید مومنتوم بگیرید. اما منم حالا با آرش موافقم که آرش علایی موافقم که آقای دیسانتیس اگر نتونه تو آیووا نفر دوم خوب بشه، موفق باشه،
چون تو نیو همشایر تقریبا عملا شانسی نداره، برمیگردیم میریم توی فوریه توی نوادا، اونم بازم آقای ترامپ خیلی فاصله زیاده و ایالت چهارم هم ایالت ساوت کارولاینا است، ایالت خود خانم نیکی که بازم خانم کلی شانسش بیشتره. این عجیب نیست الان ران دسنتس رفته اونجا به جای نیو همشایر؟ برای اینکه نیو همشایر شانسش خیلی کمه، از همیشه هم شانسش کم بود توی نیو همشایر. الان نیو همشایر با حمایتی که آقای سونونو کرده از خانم هلی که گاورنر فرماندار خیلی جمهوری خواه ولی خیلی هم محبوبه در ایالت، عملا رقابت بین خانم هیلی و آقای دیسنتیس و آقای ترامپ و کمپین خانم هیلی میخواد اینکه کاری بکنه که آقای ترامپ بیاره مثلا روی حد 40% نگه داره، خودش رو نزدیک بکنه به اون، یا حتی بتونه حالا به تعبیر خودشون برنده بشن یا نفر دوم قوی باشن تو اونجا که بگن ما کمپین قوی داریم. الان ساعت 3 بعد از ظهر اینجا شرق آمریکا، آیوا فکر می‌کنم میشه 2 بعد از ظهر، فکر کنم 5 6 ساعت دیگه نتیجه ساعت 7 شب بسته میشه و میشه 5 ساعت دیگه تقریبا، فکر کنم دیگه طرفای 8 آروم آروم نتایج بیاد بیرون، یعنی 5 6 ساعت دیگه بالاخره وضعیت آیوا مشخص میشه. اگر همونطوری که نظرسنجی‌ها دارن میگن باشه و اتفاق عجیب غریبی نیفته، چه در آیوا چه احتمالاً در نیو همشایر، چقدر این رو محتمل می‌بینی که رامسوامی بره کنار، دسنتس هم ناچار بشه که از کارزارها بره کنار و بعد در نهایت خانم نیکی هیلی به عنوان معاون ترامپ معرفی بشه؟ اول در مورد اون آیوا بگم، آیوا آرش اشاره کرد جورج بوش وقتی 41% یا 42% رای میاره سال 2000 بود تو انتخابات مقدماتی جمهوری خواهان. در مورد نیکی هیلی من نمیدونم واقعیتش. آقای ترامپ توی صحبتی که تو فاکس نیوز داشت همون شب مناظره جمهوری خواهانی که نیکی هیلی و خانم آقای دیسنتیس داشتن، اونجا گفت بود من معاون اول خودم انتخاب کردم، نگفت چه کسیه. اما خب شما رکورد آقای ترامپ رو نگاه کنین، کسایی که باهاش مشکل دارن و این با هم خیلی بک اند فورس صحبت کردن هم در گذشته، آقای ترامپ خیلی به اونا به قول معروف امتیاز نداده یا باشون کنار نیامده. خانم هیلی هم خیلی بهش حمله نکرده. آره ولی خب خیلی یعنی اواخر تبلیغات آقای ترامپ علیه خانم هیلی توی یک ماه گذشته افزایش پیدا کرده دیگه، چون الان آقای ترامپ میگه رقیب اصلی من خانم هیلیه. قبلا تمام تمرکز تبلیغاتی یعنی تبلیغات منفی که آقای کمپین ترامپ داشت علیه آقای دیسنتیس بود، الان علیه خانم هیلیه. من نمیدونم آقای ترامپ تو مغزش چی میگذره، ولی سابقه ایشون نشون میده با کسایی که ازشون انتقاد میکنن یا حرفای در مورد ایشون میزنن که خب خانم هیلی گفته برای گذشته بوده، ایشون رئیس جمهور گذشته است، در گذشته خوب بوده، الان به درد نمیخوره، الان من باید باشم. خیلی رابطه خوبی با اونا نداشته و اینکه قبول بکنه که همچی کسی بیاد بشه معاون رئیس جمهور یه ذره من با سابقهش نمیخونه، ولی خب ممکنه بشه البته. ولی کارزار خوبی پیش برده خانم هیلی تا اینجا، یعنی از کف شروع کرده اومده الان پیشتازه دیگه عملا بعد از ترامپ. بله دقیقاً. چقدر فکر می‌کنی اگر دو تا نامزد اصلی دیگر کنار برن، یعنی آقایان دسنتس و رامسوامی، اون موقع شاید شانس خانم هیلی هم برسه به جایی که بتونه شانه به شانه ترامپ رقابت کنه؟ شانه به شانه من هنوز فکر نمی‌کنم، برای اینکه به آقای ترامپ فاصله‌اش خیلی زیاده. اما خب یه چند تا ساین علامت هست اینجا. حالا میگن آقای ترامپ 48% الان تو نظرسنجی‌ها داره، خانم هیلی 20%. اما روند آقای ترامپ تقریبا مستقیم بوده، یه مقدار اومده پایین نسبت به قبل که بالای 50% بوده تو همین ایالت آیوا. خانم هیلی از پایین اومده بالا، آقای دیسنتیس کنار زده اومده بالا. اگر بتونه یعنی توی انتخاباتی که امروز برگزار میشه اگه آقای ترامپ بیاد پایین‌تر 48%، 45%، 44% و خانم هیلی بیاد بالا، چون مثلا چه می‌دونم ولی 25-30% بشه، اون موقع خیلی علامت خطرناکی واسه آقای ترامپ، چون بعد ما می‌ریم تو نیو همشایر اونجا رقابتشون بسیار تنگاتنگ خواهد بود. اما اگر آقای ترامپ بالای 50% رو بگیره، خانم هیلی نتونه از این مرز 20% 22% رد بشه، این نشون میده که کمپین ترامپ تقریبا شکننده نیست و حتی اگر رقابت نزدیکی هم در ایالت نیو همشایر داشته باشن، بعد که میرن تو نوادا آقای ترامپ برنده میشه، توی ساوت کارولاینا بازم ممکنه رقابت نزدیک باشه. بعد رقابت ما سوپر تیوزدی داریم توی مارچ، بعدش البته میشیگان داریم، بعد سوپر تیوزدی. تو میشیگان هم آقای ترامپ قویه، توی سوپر تیوزدی یه سری ایالت‌های جنوبی هستن که خیلی طرفدار آقای ترامپ توشون قوی هستن. البته سری ایالت شمالی هست ولی سری ایالت‌های جنوبی هم هست مثل میسیسیپی، مثل جورجیا، اینها که اونجا هم آقای ترامپ شانسش بسیار بیشتر خواهد بود. به این دو تا ایالت خیلی بستگی داره. آیوا و نیو همشایر اگه بتونه خانم هیلی نشون بده که من یه ذره قوی مقداری قوی هستم اینجا، دیگه میتونه ادامه بده حداقل. اما اینکه شانه به شانه تا آخر بره تقریبا امر سختیه، نمیگم والا غیر ممکنه ولی سخته. ممنونم از هر دو آرش غفوری تحلیلگر مسائل آمریکا اینجا در استودیو با ما و همکارم آرش علایی از ساختمان کنگره اینجا در واشنگتن دی سی.
نرگس محمدی فعال حقوق بشر زندانی در پرونده جدیدی به 15 سال زندان، 2 سال تبعید، 2 سال منع خروج از کشور، 2 سال منع عضویت در گروه‌ها و 2 سال هم منع استفاده از تلفن هوشمند محکوم شده. این پنجمین محکومیت محمدی از سال 1400 تا به حال. این برنده جایزه نوبل صلح در صفحه اینستاگرامش نوشته این حکم با اتهام تبلیغ علیه نظام جمهوری اسلامی علیه او صادر شده. مرضیه محبی وکیل دادگستری از پاریس با ماست. چه است به نظرتون خانم محبی هدف حکومت از اعمال احکام جدید علیه کسی که همین الان هم در زندانه؟ سلام عرض میکنم خدمت شما و همه بیننده ها. من تصحیح کنم این 15 ماه حبسه نه 15 سال. اساساً جرم تبلیغ علیه نظام حبس 15 ساله نداره. این اشدش هم که در نظر گرفته باشن همون 15 ماه میشه. ببینید جمهوری اسلامی یک سری جرائم وضع کرده برای وضعیت‌های ویژه، برای به منظور سرکوب، نه به منظور اجرای عدالت، نه به منظور ترمیم به قول خودش اگر بزهی قبول کنیم اتفاق افتاده باشه، و نه به منظور انتظام اجتماعی، فقط به منظور سرکوبه. این جرم تبلیغ علیه نظام هم از همین جرامی که از این دست تصویب شده، برای اینکه هر وقت بخوان گروهی رو یا افرادی رو مورد سرکوب قرار بدن، یک در واقع تشدید کنن مجازات ها رو، از این جرم استفاده میکنن که اینقدر غیر دقیق، اینقدر ناپخته وضع شده که هر کسی به هر شکلی میتونه در محدوده اینها قرار بگیره. ظاهرا چند تا بیانیه که داده خانم محمدی در این مدت اخیر تبلیغ علیه نظام تلقی شده که خب قاعدتا ایشون قصد انتقاد به کسی رو نداشته. حالا من فکر میکنم قصدشون هم همون تبلیغ به اصل و کل نظام باشه که مشمول مقررات این قانون میشه. ایشون حبس‌های طولانی مدت داره و اضافه کردن به اون یک جور انتقام جوییه. مثل همین 2 تا خبرنگاری که دیروز آزاد کردن بلافاصله به خاطر این استقبال عجیبی که تو افکار عمومی اتفاق افتاد، یک جرم دیگه به عنوان بد حجابی بهشون اضافه کردن که دوباره بتونن باز یک انتقامی در واقع از مردم بگیرن، از این فضای که علیه رژیم داشته بین افکار عمومی انتقام بگیرن. انتقام اینها معمولا از یک شخص نیست، از جنبش انقلابی مهساس که به انواع و انواع مختلف و با این قوانین موسوم به امنیتی داره اجرا میشه. ممنونم از شما. مرضیه محبی وکیل دادگستری از پاریس. سلامت باشین. خداحافظ. منابع نزدیک به حکومت در ایران میگن پرونده جدیدی برای الهه محمدی و نیلوفر حامدی تشکیل شده. خبرگزاری میزان وابسته به قوه قضاییه گفته بعد از آزادی موقت این 2 روزنامه‌نگار تصاویری از به گفته این خبرگزاری کشف حجاب اونها در فضای مجازی منتشر شده که موجب تشکیل پرونده در دادسرای عمومی و انقلاب تهران شده. در همین حال دادستانی تهران هم به دلیل انتشار یک سند خیلی محرمانه وزارت کشور درباره حجاببانان علیه روزنامه اعتماد اعلام جرم کرده. روزنامه اعتماد روز یکشنبه تصویر بخشی از یک بخشنامه وزیر کشور را منتشر کرد که دارای مهر خیلی محرمانه است و در اون بر بازداشت و برخورد با زنان بدون حجاب اجباری تاکید شده. شیما شهرابی روزنامه‌نگار و سردبیر سایت ایران وایر از هیوستن تگزاس با ماست. خانم شهرابی، همین الان هم اگر کسی ویدیوها رو در شبکه‌های اجتماعی از تهران نگاه کنه می‌بینه که حجابی یا بی‌حجابی که خانومان نیلوفر محمدی و نیلوفر حامدی و الهه محمدی داشتن شبیه پوششی است که بسیاری از دختران و زنان الان در ایران دارن. چرا به نظرتون علیرغم این آزادی موقت دوباره یک اتهام جدید علیه اونها مطرح کردن؟ سلام میکنم به شما و همه بینندگانتون. همین الان شما از عبارتی استفاده کردین که یک عبارت بسیار غم‌انگیز، آزادی موقت. ما از دیروز شادی‌های زیادی رو در بین مردم دیدیم، شادمانی زیادی رو دیدیم در بین کسانی که انتظار میکشیدند که این 2 روزنامه‌نگار آزاد بشن. اما ما یادمون باشه که آزادی این 2 روزنامه‌نگار با پسوند موقت همراهه، یک جور استخوان لای زخم که جلوگیری کنه از فعالیت‌های دیگه اونها. درسته
درسته که الان این عزیزان میتونن در کنار خانوادهشون باشن، میتونن کنار همسرانشون، خانواده خودشون غذا بخورن، به خونه خودشون برن یا کارهایی که در زندان نمیتونستن انجام بدن، اما آیا میتونن به فعالیت‌های خودشون مثل قبل ادامه بدن؟ خیر، این پسوند موقت که همراه با تودیع وثیقه بسیار سنگین 10 میلیارد تومانی برای هر کدومشون بوده که حتی در آمریکا و اروپا هم الان با دلار روز 200,000 دلار میشه و مبلغ سنگینی هستش، آزادی نیست که بتونیم براش خوشبین باشیم. و الان این اعلام جرم دادستانی علیه 2 روزنامه‌نگاری که حجاب شما حجاب اونها همونطوری که شما اشاره کردین شبیه اکثر افراد جامعه هستش، اینه که ما پامون روی گردن شما هستش، ما همچنان داریم شما رو نگاه میکنیم و شما نمیتونید مثل سابق به فعالیت خودتون ادامه بدین. ضمن این که از دیروز 2 تا خبرگزاری ایرنا که وابسته به دولت هست و خبرگزاری دانشجویان ایران ایسنا تاکید کردن که هر دوی این 2 روزنامه‌نگار ممنوع الخروج هستن. من حقوقدان نیستم، اما تا قبل از اینکه حکم قطعی اینها در دادگاه بدوی فعلا محکوم شدن و هنوز ما نتیجه دادگاه تجدید نظر رو برای احکام این 2 روزنامه‌نگار نمیدونیم، ولی ممنوع الخروج شدن قبل از اینکه هنوز حکمشون قطعی بشه و همه اینها نشون دهنده این هستش که جمهوری اسلامی میخواد بگه که ما همچنان داریم شما رو میبینیم و شما نمیتونید مثل سابق فعالیت کنید. ممنونم از شما. شیما شهرابی، روزنامه‌نگار و سردبیر سایت ایران وایر از هیوستن تگزاس با ما. بازی ویدئویی پرنس آف پرژیا یا شاهزاده ایران با زبان فارسی منتشر شده. اولین نسخه این بازی 14 سال پیش منتشر شده بود. با این حال شرکت یوبیسافت تلاش کرده که این مجموعه رو با الهام از اساطیر ایرانی احیا کنه. این اثر اکشن ماجراجویی 2 بعدی با زبان‌های متعددی از جمله انگلیسی، فرانسوی، ایتالیایی، آلمانی و عربی ارائه شده بود. قسمتی از آنانس یا تریلر این بازی رو با هم ببینیم. Must break the curse that plagues our kingdom. But there are creatures, gods, banished for their sins. They could doom us all. مهدی سارمی‌فر، روزنامه‌نگار علم و فناوری از رجاینا کانادا با ما. آقای سارمی‌فر، میدونم که طرفداران بسیار زیادی داره این بازی پرنس آف پرژیا یا شاهزاده ایران. چقدر به نظرتون به خصوص برای طرفداران فارسی زبان این بازی الان هیجان مضاعفی ایجاد کرده که به زبان فارسی کاراکترهای این بازی صحبت میکنن؟ بله، یه نکته بگم که خب بازی بسیار قدیمی است. من فکر کنم از خیلی از نرم افزارهای تاریخ دنیای کامپیوتر قدیمی‌تر باشه. 1989 برای اپل 2 اولین بار ارائه شد و در طول همه این سالها نسخه‌های پیاپی که اومده بیشتر سعی کرد که از المان‌های فرهنگ فارسی استفاده بکنه. خب مثلا نسخه اول اگه کسایی که سنشون بالاست بازی کرده باشن، قدیما خب 30 سال پیش حداقل قبل از اینکه ویندوز بیاد خیلی این بازی رایج بود. خیلی فضای مثلا عباسی و بغداد دوره عباسی اینها رو تداعی می‌کرد، اما هر چی زمان گذشت به خصوص نسخه 2008 که اومد بیشتر و بیشتر فارسی شد و به خصوص تمرکز کرد روی المان‌ها و اسطوره‌های یه بخشی از فضا و فرهنگ ایران که در حقیقت خیلی مرموزه، خیلی ایرانی نیست که بگیم که دقیقاً برای فانتزی از عناصر ایرانی بهره مند شده، ولی بر اساس دوره مرموز بعد از حمله مغول و شکل‌گیری در حقیقت جریان حسن صباح و قلعه علموت و مرموز بودن اون که خب هیچ وقت فتح نشده در مقابل حمله مغول، از این عناصر استفاده کرد. این آقای جردن میکنر خالق اصلا خیلی علاقه داره به فرهنگ ایرانی و آثار دیگه‌ای هم داره، هم نویسنده هست هم کارگردان. مثلا یه اثر دیگه داره سمک وری راجب داستان سمک عیار رو اومده نسخه انیمیشنش رو ساخته. این علاقه شخصی خودش بوده و در طول این سالها تونسته این کار رو در حقیقت بیشتر به فرهنگ ایران نزدیک بکنه. این که به هر حال کاربران ایرانی تعدادشون و با توجه به وضعیت اقتصادی
اقتصاد گیم در ایران و اون چیزی که میگذره، احتمال ما نمیدونیم خیلی درآمدزایی خاصی برای این در حقیقت یوبیسافت یا تهیه کننده بازی داشته باشه، اما این به هر حال یک هیجان ایجاد کرده به خصوص برای کاربران ایرانی که برای اولین بار یک اثری در ابعاد جهانی می‌بینن که به هر حال با فارسی به عنوان اوریجینال ارائه شده. یک بازی دیگر هم هست مال همین شرکت یوبیسافت به اسم اساسینز کرید، اون هم در نسخه جدیدش خیلی از واژگان فارسی استفاده شده. چقدر فکر می‌کنید که حتی برای کاربر غیر فارسی بیشتر جنبه به قول غربی‌ها اگزاتیک یا جذاب و هیجان انگیز داره وقتی می‌بینن که کاراکترها به زبان بومی اون منطقه حرف میزنن؟ بله ببین، خب این فارسی بوده، از قدیم بوده. من یادمه که ایج آف امپایرز مایکروسافت در اواخر قرن 20 ارائه داد. اونجا هم ما وقتی امپراتوری ایران رو انتخاب می‌کردیم هم زبان فارسی بود، هم مثلا فیل داشتن به معنای مثلا در ارتششون، یعنی یه چیزی بود که مثلا کاستومایز شده بود برای تمدن فارسی و زبانشون جالب بود که دری بود، یعنی با لهجه افغانستانی، چیز شبیه هرات و اینا بود که انگار دقت بالایی داره نسبت به لهجه دوره ساسانی که در اون بازی واسطه شده. اساسین کرید هم همینطور که فرمودیم به همین دوره بس حسن صبا اشاره داره و عناصر و بازی‌های دیگه، نه فقط در گیم، در ژانر ادبیات گمان زن به هر حال از ادبیات ایران استفاده شده. ما حتی وقتی بازی‌هایی می‌بینیم که ابعاد جهانی پیدا کردن، حتی مثلا کلمه‌های عربی روش نوشتن یا چیزایی که برای ما قابل خوندنه، یه احساسی به هر حال برای کاربر ایرانی دست میده که این چیز جذابه. البته این همونطور که فرمودید احساس اگزوتیکه و جذابیت‌های موقتی داره. معمولا عناصر فانتزی که استفاده میشه خب بعد از یه مدتی عادی میشه و تهیه کنندگان و خالقان ترجیح میدن که جنبه‌های دیگری رو پیدا بکنن که اصول داستان همونه، ولی در حقیقت ظواهری که کاستومایز شده مثلا برای تمدن‌های عربی، تمدن‌های فارسی، و اینا باعث میشه که همون اصول کلی داستانی رو روی تم جدیدی سوار بکنن. این به هر حال ویژگی صنعت سرگرمیه و تمدن ایران هم خب ویژگی‌های زیادی داره که چون سرمایه‌گذاری هم نشده تو این سالها ناشناخته مونده، هم از لحاظ تاریخی مثلا ساسانیان، هخامنشیان چیزای زیادی دارن برای ادبیات فانتزی، هم ادبیات ایران، یعنی مثلا شاهنامه، چیزایی که نظامی نوشته، خیلی اینا باش میشه بازی و فیلم و اینا ساخت که خب سرمایه‌گذاری نشده. برای دنیای غرب هم جدید هست و اینها ما انتظار داریم که به هر حال روز به روز ایرانیان بیشتر تلاش بکنن برای معرفی اینها تا شاید تهیه کننده‌های غربی هم به جنبه‌های جدید اونها پی ببرن و بتونن روشون سرمایه‌گذاری کنن. به هر حال غرب دنبال این جنبه‌های جدید هست. ما باید خودمون رو بنمایونیم در مقابل مثلا رقبای دیگه مثل ترک‌ها، اعراب و دیگر. ممنونم از شما مهدی ثانوی‌فر، روزنامه‌نگار علم و فناوری از رجینا کانادا. و ممنون از شما که ما رو در این برنامه 24 همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از کاخ سفید در برف به پایان می‌بریم.